تاد همانطور که از نامش پیداست سامانه دفاع موشکی ساخت ایالات متحده آمریکا است که برای دفاع از نیروهای مستقر در مناطق جنگی، مراکز مهم جمعیتی و تأسیسات زیرساختی حساس در برابر موشک‌های بالستیک کوتاه‌برد، میانبرد و بلندبرد در داخل و خارج از جو طراحی شده. بعد از جنگ اول خلیج فارس و تجهیزات کسب شده از این نبرد در زمینه دفاع موشکی، نیاز فوری به یک سامانه تخصصی و مؤثر دفاعی با توانایی درگیری با موشک‌های بالستیک تاکتیکی احساس شد. در همین راستا کنگره ایالات متحده قانون ملی دفاع موشکی 1991 و قانون بودجه دفاعی 1991 را به تصویب رساند. بر اساس این قوانین آمریکا میبایست تا اواسط دهه 90 به یک سامانه دفاعی اثباتگر ولی قابل استفاده در شرایط اضطراری و عملیات‌های احتمالی دست می‌یافت و سپس توسعه این سامانه به شکل کامل از سال 2000 آغاز می‌شد. ارتش آمریکا در سال 1992 کمپانی لاکهید مارتین را با قراردادی به ارزش 689 میلیون دلار به عنوان پیمانکار اصلی این پروژه انتخاب کرد. تاد دارای 4 جزء اصلی شامل رادار، مرکز مدیریت نبرد، فرماندهی، کنترل، ارتباط و اطلاعات، پرتابگر و موشک رهگیر می باشد. رادار سامانه تاد یکی از قدرتمندترین و پیشرفته‌ترین رادارهای موجود در دنیا می باشد. رادار ANTPY2 محصول کمپانی ریتون یک رادار کیفیت بالا و چند حالته آرایه فازی فعال باند X می باشد. آنتن این رادار دارای 72 ماژول فرستنده گیرنده نیمه حادی است که 25344 آرایه آنتن را تغذیه می کند. چنین قدرت بالایی توانایی کشف و ردگیری اهداف در فاصله 1000 کیلومتری را به این رادار می بخشد. ANTPY2 حتی توانایی تشخیص نوع موشک را نیز دارد. برخلاف سامانه‌های دیگر که رادار تنها یک سخت افزار واحد است، رادار تاد از چندین جزء تشکیل شده. علاوه بر آنتن، بخش‌های تجهیزات الکترونیکی، تجهیزات خنک کننده، تجهیزات تأمین قدرت و بخش کنترل اپراتور در هنگام عملیات رادار را پشتیبانی می کنند. به منظور انجام وظیفه ایجاد سپر لایه لایه موشکی، سامانه تاد علاوه بر توان مدیریت و فرماندهی نیروها میبایست توانایی به اشتراک گذاشتن اطلاعات با نیروهای سایر متحدان و همچنین با سامانه‌هایی که ارتفاع بالاتر و پایینتر از تاد را پوشش میدهند داشته باشد. به این منظور به یک مرکز مدیریت نبرد، فرماندهی، کنترل، ارتباط و اطلاعات در هر واحد آتشبار نیاز است. مرکز مدیریت نبرد فرماندهی، کنترل، ارتباط و اطلاعات از 3 بخش اصلی تشکیل شده: پایگاه عملیات تاکتیکی، پایگاه کنترل پرتاب و گروه پشتیبانی سامانه که با قرار گرفتن در کنار هم و با آرایش‌های مختلف عملکردهای متفاوتی را در سامانه ارائه می‌دهند. پایگاه عملیات تاکتیکی ماژول عملی و اعمال دستورات برای BMC-31 است. این پایگاه به واسطه شبکه محلی لن که از فیبر نوری دوگانه به عنوان رابط استفاده می‌کند، با پایگاه کنترل پرتاب به تبادل اطلاعات و ارتباط صوتی می‌پردازد. پرتابگر تاد یک دستگاه خودروی اصلاح شده M1075 PLS سیستم بارگذاری پالت بندی شده است که سکوی نگهدارنده موشک، بخش قطعات الکترونیکی، ژنراتور و یک بسته باتری قابل شارژ بر روی آن قرار دارد. هر خودروی پرتابگر 8 موشک را حمل می کند و می تواند در کمتر از 30 دقیقه آماده پرتاب شود و بارگذاری مجدد نیز در کمتر از 30 دقیقه انجام می شود. این خودرو را می توان توسط کشتی‌های باری، واگن‌های باری و همچنین هواگردهای ترابری به اندازه 30-17 یا بزرگتر جابجا کرد. هر آتشبار تاد معمولاً 6 پرتابگر دارد. موشک رهگیر تاد حدوداً 6 متر طول، 37 سانتی متر قطر، 900 کیلوگرم وزن و 200 کیلومتر برد دارد. ساختار کلی آن شامل پیشران، موتور جدا کننده و کلاهک جنگی انرژی جنبشی است.
پیشران رهگیر موتور راکت سوخت جامد تک مرحله‌ای مجهز به نازل کنترل رانش است که سرعت موشک را به 8.24 ماخ میرساند. در بخش میان مرحله موتور جدا کننده قرار دارد که به جدایی کلاهک جنگی و بوستر کمک می کند. کلاهک جنگی مجهز به سیستم کنترل وضعیت و انحراف است که در مرحله نهایی وظیفه هدایت کلاهک به سمت نقطه برخورد را بر عهده دارد. نوک این کلاهک توسط یک محافظ دولایه تاشو پوشانده شده است. در مرحله نهایی و قبل از فعال شدن جستجوگر، 2 کیسه که درون این لایه محافظ نصب شده اند متورم شده و باعث جدا شدن آن در این مرحله می شوند. جستجوگر فروسرخ از نوع آرایه صفحه کانونی و از جنس ایندیوم آنتیمونید است که در بازه امواج فروسرخ با طول موج 3 تا 5 میکرون عمل می کند. در ابتدا مجموعه پایگاه‌های تاکتیکی TSG دستورات مربوط به پارامترهای جستجو، اولویت بندی تهدیدات و قوانین جلوگیری از اشباع سیستم را به واحد رادار ارسال می کند. رادار هم نیز بر اساس این فرامین جستجوی خود را آغاز می کند و در حین جستجو رادار اهداف را کشف، شناسایی، طبقه بندی و از یکدیگر متمایز می کند. همچنین محاسبات مربوط به محل مناسب شلیک رهگیر و نقطه برخورد را انجام می دهد. سپس واحد رادار این اطلاعات را جهت انجام مراحل بعدی درگیری، ارزیابی تهدید، انتخاب پرتابگر و فرستادن اطلاعات به سایر سامانه‌ها و رده‌های بالاتر فرماندهی به مجموعه پایگاه‌های تاکتیکی ارسال می‌کند. بعد از پرتاب مجموعه پایگاه‌های تاکتیکی، بعد از مشخص کردن پرتابگر و زمان بعدی شلیک رهگیر، اطلاعات مربوط به مسیر پیشبینی شده پرواز رهگیر را به رادار و پرتابگر می‌فرستد. سپس موشک قبل از پرتاب و در پرتابگر ارزیابی می شود و پس از حصول اطمینان از سالم بودن آن، مجموعه پایگاه‌های تاکتیکی فرمان پرتاب را ارسال می کند. و اما تاد نسخه ER، این نسخه نمونه بهبود یافته برای مقابله با موشک‌های ماورای صوتی است که سرعتی بالای 5 ماخ دارند. در واقع این موشک‌ها بالستیک نیستند ولی حرکتی در ارتفاع بالا دارند و جدیداً توسط کشوری چون چین مورد توجه قرار گرفته‌اند. این نسخه بزرگتر و قوی‌تر است ولی همکنون یک طرح مفهومی است، نه طرحی برای ورود به خدمت. ولی اگر قرار باشد بودجه‌ای به آن اختصاص یابد، سال 2018 خواهد بود و در سال 2022 وارد خدمت خواهد شد. و اما از دارندگان موشک تاد میتوان امارات متحده عربی را نام برد. امارات متحده عربی قراردادی را برای خرید سامانه دفاع موشکی در 25 دسامبر 2011 امضا کرد. اولین تمرین شلیک مستقیم آن با موشک‌های پاتریوت در سال 2014 انجام شد. در 25 ژانویه 2022 تاد اولین رهگیری واقعی خود را علیه موشک‌های بالستیک حوثی‌های وارده در امارات انجام داد. اینم از بررسی سامانه موشکی ضد بالستیک تاد. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید.